قبل از اینکه عرایزش رو کنیم زحمت میکنم شما رو از یک صلوات خانده بال شده پیش میشه. الله ماشاءالله تمام شما خدا پای داده دیگه نشمیت کردن نیست ازش میکنم ورزش هم میشه. ای صلوات بر محمد و آله تمام ما در توجه و حضور قلب بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل ولي الحجة ابن الحسن صلواتك الحمد لله رب العالمين الحمد لله كما هو أهله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين أبي القاسم مصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه بسم الله الرحمن الرحيم ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. خداوند متعال را شکر شدم که شما را دیر دفعه باز توفیق داد و مجلس عزاداری و عبدالله حسین مجلسنا شد. سلسله مجالس بنده انشاءالله آخرنا مجلس سرمنجی مگر بزی چند شاو ایگوگا بزما برای ایگو جوان ناراحت کننده بوده ناراحت کرده اذیت شده ایگو جوان ما معذرت خواهیم. بهرحال در سلسله اصلاح معاشره بعض اوقات بعض دوا باید زده شونه همیشه ایتا نیه که مو خالی باید خوبیای از خودان خود بیان کنیم. دیگه بعض اوقات فوکس طرف خوبیای دم از خرابیای دم انسان را غافل می. بهرحال یک ایده باید باشه که بعض اوقات بعض نقایصی که من معاشره وجود داره اونا را باید گفته شونه. هرچند قرآن رویشی است که بعض اوقات چی که همیشه از یک طرف اگر ما نقایص را بیان نه از طرف دیگر خوبی‌ها را بیان. از یک طرف اگر ما قرآن ترس میده از قیامت و جهنم و آتش، از دیگر طرف ما ذکر رحمت‌های خدا را میده. بهرحال میگه قرآن میگه باید خوف و رجا باید برابر باشه. رجا چیز را میگه؟ امید را.
ترس و امید برای یک مؤمن باید مساوی باشه. اگر ترس زیاد شونه یا امید زیاد شونه انسان از حالت اعتدال دور میشه. بهرحال دیگه منی مجلسای بنده حقیر شاید امید کمتر بوده، نقایص زیادتر بوده، لیکن گفتم بعض وقت مجبوری است برای اینکه انسان یک بیلدینگ را دیگر خوبصورت کنه. مثلا مستریا میخواد وقتی پلستر کنه دیوار را، بعض وقت همون خشتایی که بروزده و نار کتیشه میدان مونه، چرا چون نار میدان نکنه دیگه اصوری دیوار را خراب مونه، خواری زیرا زحمت خواهی زر خراب مونه دیگه. ما میرنگه بعض وقت اگر نقایص را مگی از این وابسته که معاشره اسمو ام کوالیتیزی که داره، ام کوالیتیشی در احسن طریقه که است باید ظاهر شد. و بعض وقت ایتر گمان مشته که مو معاشره اسمو هیچ خوبی نداره، در حالی که واقعا انصافان که تمام خرابی هایش معاشره اسمو یک گلو کوالیتیزی داره که یک گلو معاشره دیگه نداره. تمام چیزایش اگر توخ کنید معاشره اسمو منیشی سخاوت و خلاصه اما حیث کنٹریبیوشن بسیار زیاد است. معاشره اسمو باوجود تمام یک گلو مسائل که است در شجاعت و نامزد عام و خاص است. معاشره اسمو حالا کم از یه حالا کمی هم در غیرت خود و تاریخ مو نام داشته، حالی کم دیم شده بهرحال، لیکن تاریخ مو بسیار درخشان است دیگه. از لحاظ حیا بگی، از لحاظ عفت بگی، از لحاظ مهمان نوازی بگی، از یک بلوغ حوالات است که خوبیار معاشره اسمو در نکیه. چرا ذکر نشده؟ چون تمام خبر داره بهرحال همیشه می خوبیار مو گرفتن، نقایص مو کوچ کرده دیگه. دلازاری شده باشه ایگو مومن را، ایگو خواهر را، ایگو برار را ما معذرت میخوام. خب در این 9 شب گذشته هر شب یک مسئله را، یک مشکل را که نافرمانی خدا محسوب میشه به خاطر از اون زندگی، از اون مشکلات ما بیان کردیم. ان شاء الله از مهم مسائل دیگر میخوایم خدمت شما بیان کرده و در آخرش اگر فرصت شد کم سلسله سوال جواب را، چون سوالا هم ده دیگر اگر وقت ملاو شد ان شاء الله سوال جواب سیشن را میگنی. حالا اگر مؤمنین کشیش داشت یا به حوصله‌اش داشت هر چی داشت ان شاء الله یک 5-10 منت پروانه را چایم شد شما زیادتر میگیدی. اگر دیدی که مؤمنین چون واقعا ما قبول داره که شما دور روز زحمت کشیدید، خواری کردید، منده هستید، بهرحال اگر بعضم دیدی که حوصله‌اش داشت ان شاء الله سیشن را بشنوید. محمد و آل بیت محمد صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد الله اکبر یا رسول الله بر حبیب خدا خاتم الانبیاء محمد مصطفی و آلش با آواز بلند صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. یک دستبسته گزارش از خواهران که دوران مجلس بعض خواهران از فرصت استفاده مونم گوش مونه هم گواهی خود را دیگه منتقل مونه و بندار مونه. از خواهران گزارش است که بندارار کم کنه، چون یک نفر هم من مجلس کی گپ بگه اطرافیش کم از کم 4-5 نفر دیسچارج میشه دیگه. خدا نخواسته ایتر نشه که ما مدیون چون از خاطر از مو یک نفر که اندر زندگی خوریلا کرده تمام چیزا خیلا کرده اینجا هم که مجلس گوش کنه وقت چی ضایع شونه و یک چیزی استفاده نکنه و انسان واقعا زمیش مشغول میشه، انسان گردنش مسموم میشه دیگه. ولی که خواهرا که سکانیای بندار فوبیر وای ان شاء الله و انتظامی هم تعاون کن. اگر برای نظم و ضبط مجلس، برای نظم و ضبط از سیکشن خواهرا انتظامیه بو درخواست راوده که خواهرا یک مثبت ریاکشن داشته باشه و انشالله تعاون کنه کدی انتظامی. خب یک از چیزهایی که مومین کرنی که واقع عاشورا رونما شده چی بوده؟ چرا واقع عاشورا رونما شده؟ چون مردم که امام ساتھ ندارد، مردم
یعنی تاریخ هم دیگه که هزارها خط تا 80,000 خط را ظاهرا برای امام لیکایی شد. امام را دعوت داده شد. امام را مجبور کردن امی خطا اگر لیکایی نمیشد قطعا امام نمیمان. امام از این خاطر روح کفر کرد که دید که مردم در امام را میخواهند. حجت رو تمام کرده بود برای امام که یا امام اگر نمادی خلاصه مو آماده بودی خودشون نمادی. امام را خطا مجبور کرد که امام باید رای کوفه را ادامه بده، طرف کوفه حرکت دیگه. وقتی مردم ساعت نداد چیکار شد؟ او چیزی شد که باید نموشد. مردم ساعت نداد. خب ای که مردم ساعت نداد از او بعد امتحانات فراوان الهی برای از مردمی که ساعت نداده بود کرد. امام مصیبت ها سلسلهشی شروع شده. کشت خونها، سزاها، خلاصه که امام چون ساعت نداد. دیگه ای که این انسان امام را مظلوم بیله این واقعا بسیار کلان خطا است. یک دفعه بعضی گناه ها که ما ذکر کردم بعضی گناه ها نقصان چیز ذات انسان است. مثلا ما گانه گوشم ذات از من نقصان می‌کنه. ما طرف نمیرم تو هم ذات از من نقصان می‌کنه. اما بعضی گناه ها امزو بیسیک گناه است. بعضی گناه ها تو گناه است که اگر او انجام شونه این گناه باعث میشه که مو پورا معاشره در بدبختی رو پورا معاشره. و اگر خدا نخواسته انسان مرتکب او تا گناه شونه که از خاطر گناهی از ما یک نسل طرف گمراهی بوره این گناه صرف و صرف یک بخشش داره که ما همون پورا نسل را واپس هدایت کنیم و این ناممکن کار است. ناممکن کار است. او کسایی که بانی تیار شده او کسایی که بنیانگذاری از این کار تیار شد که اما خلافت را از اهل بیت غصب کرده. اونا صرف و صرف در یک صورت بخشیده میشه که امین از خاطر غصب خلافت این نسل ها که 14 سال گمراه شد اونا باید هدایت شد. امکان داره اونا هدایت شد امکان داره. از خاطر شد مرد رات ختم شد از خاطر بدبختی چند نفره. این صرف در صورت بخشیده میشه که امین نسل ها واپس هدایت شدن و این کار نمیشه و لحاظا بخشیده شدم نداره. امین کار را اگر خدا نخواسته مو انجام بدی که از خاطر کوتاهی از مو امام باید ظهورش طولانی شدن. هر روزی که ظهور امام طولانی میشن چقدر گمراهی ها زیاد میشن. شیطان تسلط زیاد میشن. شیطان کارستانیاش زیاد میشن. مردم را از خدا دورتر مونن. هر روزی که ظهور امام دور شونه گمراهی انسان ها زیاد میشن. اگر منی از دور شده ظهور امام ما قصوروار بشه ما منی از گمراهی ها شریک است. ما منی از گمراهی ها شریک است. و واقعی یک از وجوهاتی که امروز برای بشریت بدبختی هم در رای است از این وجه است که این از امام خود غافل است. این از امام خود دور است. این توجه نداره طرف امام خود. و خداوند متعال تا او وقت امام را رای نمونه تا که بشریت منتظر نشد. بشریت آمد چون امام که است کارهای خود انقلاب خود کد معجزه نمیره. کد معجزه اگر آوردنی بود امو 12 سال یا 12 سال پیش کد معجزه قرار میکرد خداوند. انقلاب امام زمان علیه السلام حکومت امام زمان علیه السلام که ظاهری اسباب و وسایل فراهم شدنیه ولی از این حکومت که حکومت جهانی است این امام علیه السلام میخواد بشریت را نجات بده. این امام علیه السلام نمانه که یک فقط شیعه را نجات بده. امام فقط نمانه که یک مسلمانه امام مای که بشریت را نجات بده. بشریت را در کمال برسونه. چون کمال مال مسلمانان یا خالی کمال مال مسلمانان است. کمال را خداوند تعالی برای بشریت قرار داده. و در طول تاریخ شیطان ها و دشمنان الهی بشریت را از کمال دور اشته. لہذا امام علیه السلام مایه بشریت را میخواهد کمال برسونه. بشریت را کل انسانیت را عرب انسان ها را یا آفتونیم عرب انسان ها را امام میخواهد کمال برسونه. آفتونیم عرب انسان ها را که خداوند متعال امام علیه السلام میخواهد کمال برسونه نه باید چی خاص وسایل داشته باشه. وسایل باید همزول اول بشه. وسایل باید همزول اول بشه. خب چون امروز مردم غافل است از امام طرف امام توجه نداره یکی که غیر مسلمان هست اونا اصلا توجهش نداره اونا اصلا علمش نداره یکی که مسلمان هست و من از مسلمانان مو حق است مو کی علم داره مو کی خبر داره مو کی دعای ندبه میخوانی مو کی از پس هر نماز خو الله جل ولی کر فرج موگی مو چی کار ونی د میدانی عمل کار نمونی برای امام د میدانی عمل کار نمونی و خودم زی کار نکدو خودم زی کار نکدو باعث گلی بدبختی هم شد خدا مگه ما زمینه رو فراهم کردنی است
بعض اوقات بعض آدمات دي مثلا مادر پدر یک دفعه یک اولاد چخوا میخوای بری نماز بال کنه یک دفعه ما شانی اولاد کو شور میدم به بچه بال چو بال نمیشه دویم دفعه ما شور میدم بال نمیشه سیم دفعه بال ما چهارم دفعه چیه کد لغت سبدا لغت سبدا کد اتوماتیک چوب کد بال مش بین بال چو خدا می میرنگ است یک دفعه د قراری موږ د دو دفعه سه دفعه بارها و بارها د قراری موږ اگر نشد انسان باوجود توجه نکرد خدا موږ ما بس عذاب رهی چرا چون واقعا خدا مر خوش داره نمیخوای بدبخت چون نمیخوای مو اهل جهنم تیافی بس مشکلات رهی نه عذاب ها رهی و امروز این مشکلاتی که در پورا دنیا امروز رونما مشنا این یک وجه شنی است خداوند تعالی ذریعه بدبختی میخوای مردم چیکار شنن مردم بیزار شدن تو من انتظار چی است من انتظار یک کیفیت بیزاری است مثلا تو که انتظار یه گورمنی مو که انتظار یه گورمنی دیدی بار گاڑی خطوب میده بار چرا بار چون از کیفیتی که عالی من نشستم بیزار است یک نوع کیفیت را انتظار شدم انتظار یه است که آدم باید از ما ملاقات کنه این از تنهایی بیزار است امی کیفیت باید منی بشریت پیدا شد امی کیفیت منی بشریت پیدا شد این کیفیت دو طریقه پیدا میشه یکی که خود از ما باید کار کنیم اگر خود ما آمادی کار کنیم خود ما آمادی زحمت کشیدیم خدا ذریعه عذابی کیفیت رهی نمونه اما اگر ما خودمون نکنیم خداوند خدا ذریعه عذابی کیفیت مناسب این کیفیت پیدا کنه چرا چون پیدا کنی است ظهور امام باید شد انسان ها باید در کمال برسه در قراری نشد چیکار کنه خدا مشکلات رهی کنه و امروز تقریبا کم منی دنیا امی کار شده رهی است امروز از جوانها که اینترویو گرفتم از جوانها که سوالات پرسان مشنا اونا این اظهار را منامنی بسیار از جوانها این طرف وجود دارد که موجوده حالت بیزار است و این بسیار مثبت قدم است و مو خونه که این کار باید مو مکنیم این کار مردم را باید ذریعه شعور مکنیم این قسم امو پلانینگ از مو مضبوط بود این قسم کارهای از مو مضبوط بود که مردم را این آگاهی و شعور را میدادی که اون چیزی که آمدنی است از این موجوده حالت بسیار زیاد صدها گنا زیاد خوبصورت است صدها گنا زیاد بود تبالی واقعا برای از طول وقت کنسپت و کلیار نیست مونگی ظهوری ما برای چی است دیدی بعضی هم میگه امام که من تلوار ما گردنا را میزنه این در حق امام جفا است این در حق امام که من خوبصورتی میره امام که من مگه علم که است یک یا دو باب شیطان امروز روا شده امام که من 25 باب علم روا شده 25 یک یا دو باب علم رشمو تو که این قسم ایڈوانس شده دنیا این قسم ترقی کرده این قسم پیش رفته او که باید علوم ظاهری و باطنی را باید دروازه اشواز کنه تو که زندگی انسان چه قسم خوبصورت میشه زندگی انسان در کجا میرسه این امام مظهر رحمت الهی است امام که شفقت مایه امام که محبت مایه این امام دستی هر انسان را گرفته در خداوند متعال میرسه این امام مایه که هر انسان را هر آدم را اطلاع بیجت در نمو دیده خدا مدزمنی زندگی هر چقدر لنگولش باشی خوش داره اطلاع بیجت تیار شد چرا واقعا کمال حقیقی همو است تمام خوش داره آل هر رنگا ملمونم لنگولش و کد پای مایده خود پای شل خود طرف خدا حرکت منم لیکن خوش دارم نیست اطلاع بیجت بشو آل شما تصور کنید وقتی امام مایا امام هر فرد را اطلاع بیجت تیار چقدر خوبصورت من هر گلی صدها دنا اطلاع بیجت بشه چقدر خوبصورت است صدها انسان ها لاکها کروڑا میلیون ها انسان هایی که معرفت خدا داشته باشه اتوماتیک ظلم ختم میشه اتوماتیک بدبختی ختم میشه اتوماتیک گناه ها ختم میشه این خوبصورتی را مون نشان دادن ندارید جوان ها این خوبصورتی نشان دادن ندارید ام بابا جی بنا قچ کردم در روی هوا ام جوان رو روک کردم ریزه بچه رو کردم هر آدم را امام بر زمینه فراهم که هر آدم در زو مقام برسه هر آدم پورا بشریت وقتی با امام حسین علیه السلام بوده جواب سلام امام را بیشنوه امام زمان علیه السلام مای بشریت در زی مقام برسه اما مو واقعا اگر امروز بشریت گمراه است خاطر کوتاهی است مو واقعا رو کار را که باید او زحمت را که باید بکشی واقعا برای امام نکشی این هر کس بیش نخواد چه زندگیش انالایز کنه تو وقت نمونه 24 چیزی انسان امام چقدر رول داره امام چقدر رول اول خود امامش رولش نداره
بسیاری امن زندگی شما هیچ رول نداره. اگر بعضیا در صورت دعای ندوا و دعای سلامتی امام زمان، دعای ظهور امام زمان در عملی میدان میگن که یارا بسیاریا 99% انسان ها برای ظهور امام کو کار نمونه. پس برای ظهور امام کی کار نمونه. اگر خدا نخواسته از خاطر از اینکه ظهور یک روز پس بوده مردم گمراهیش زیاد چنا مومنین خاص کر ذمہ دار است. چرا دشمن خلاف امام کار کرده است. یکی دیگه که امام اشک توقع داره کی است؟ موها است. امام از توقع داره. از دشمن خود توقع نیه. از دشمن خود توقع نیه برای امام کار کنه. اونا خلاف امام کار کنه. یکی دم خو امام را باور نداره. یکی دیگه بسیار قلیل، یکی دیگه بسیار ریزه است که باور داره امام را. امام میگه منیز نقشه دنیا میگه کی طرف دشمنای اونا خلاف از مکار کرده است. یک بلوک عام مردم است، عام عوام است که اونا معتقد امامش نیست. اونا از امامش بوی نبرده، خبر نداره. یکی دیگه بسیار قلیل است که معتقد امام است. امام میگه که اینا دست بر دست اشتر من زندگی خوش کنه. چقدر دل امام درد کنه. واقعا مو درد امام رو نداره. اور امام حسین گریه منی برای مظلومیت. امام حسین علیه السلام شهادت رسید، مظلومیت تمام شد. امام زمان علیه السلام 1400 سال 1200 سال خون جگر خورده هر لمحه. چقدر شما من سوشال میدیا ویدیوهای میگن که ظلم ها مشند دنیا بچه ریزه را کد گولی مکشه. این هر ظلم دل امام را در پاره میبند. این هر ظلم اشک امام را. الامام ابو شفیق، امام پدر مهربان کل بشریت است. چطور یک پدر اگر لاش اولاد چه دستایش باشه چی کیفیت داره؟ هر ظلم که در دنیا مشنه بله امام می کیفیت تعلیم میشه. چرا؟ امام پدر یزی بشریت است. امام پدر یزی بشریت است. امام تمام را خوش داره. تمام را خوش داره. علی که گمراه است، جاهل است، امام با وجود ظلم خوش داره. امام را خوش داره. و ظلم هایی که مشنه ما چیکار مون در خلاف از ظلم؟ ما چیکار مون که این ظلم ها امام باید زودتر ظلم ها ختم شونه. ما چیکار مون؟ ما میگم ما خیلی چیکار دارم. فرعون را شما شنیدین داستانش؟ فرعون امام مظهر رحمت الهی است. وقتی که حضرت موسی از نهر رد مشنه، از راستا دریای نیل رد مشنه، فرعون غرق مشنه. حضرت موسی مورکت خدا کلامونه، خداوند تعالی حضرت موسی را میگه موسی وقتی که فرعون تو برای مدد کوی که چرا مدد چی نکرد؟ فرعون خدا موسی علیه السلام خدای خود خبر دارید مرچی قصد زیاد کرده 40 سال در بدر بود از خاطر فرعون چی قصد زیاد کرده خداوند تعالی حضرت موسی را میگه موسی اگر همون چه فرعون دجای است تو مرا کوی بکت ماشد نجات اگر همون چه مرا کوی بکت از ما مدد میخواست ماشد نجات. این گور کی نقل نه؟ این گور آیت الله تحریری نقل نه. آیت الله تحریری گور که همون چه مگر فرعون خداوند متعال راشی مدد میخواست دستی فرعون را میگیست. امام زمان علیه السلام مظهر صفات خداست. امام علیه السلام تمام را میخواست خوشت کل بشریت را هر ظلم دل امام را در بیدن هر ظلم اشکی امام را جاری منه. مو چطور اینجا قرار شده در خانه خود اشک از چما امام جاری است اما مو واقعی نچکار نمید. ظلم ها یک طرف این ظلم ها که مو کد گناه های خود چقدر امام را رنج دید چقدر مو کد گناه های خود رنج دید. هر هفته نامه اعمال از مو پیش امام پیش مشمون. هر هفته نامه اعمال مو پیش مشمون. امام دانه دانه نامه اعمال را نینگرنه و یک نامه عملی یک جوان گناه لکھائی است. امام اشخایش جوان از خاطر است بود که امام حسین علیه السلام قربانی جوان علی اکبر جوانی خود خاطر است تو دادن تو چرا گناه این ظلم ها یک طرف گناه ها از مو یک طرف و بی‌حسی از مو یک طرف که مو برای امام زمان علیه السلام در کار نمود. واقعا روزها سالها تیر شده دیگه اما یک چٹان کار مو برای امام زمان علیه السلام خود چی کار کرد؟ گناه های از مو ظهور امام را یک گناه از ممکنه
10 سال پس بود. یک از علما دربارهش نقل شده یک روز زیارت امام رضا علیه السلام رفته بود. بعد از زیارت وقتی واپس آمد بسیار ناراحت، بسیار حال چی خراب کرد، چی خراب شاگردان پرسیدند استاد چیکار شده؟ وقتی که من زیارت میکنم از من یگورم خبر رسانده که از خاطر گناههای مردم ظهور امام چند صد سال پس رفت. از خاطر گناههای مردم ظهور امام چند صد سال پس رفت. این یادی مردمان مندم نوی خواست دعا و نوی خواست کوشش کنی که ظهور امام نزدیک شد، اما از خاطر اعمال از ظهور امام پس رفت. چیکار میکنه؟ چیکار؟ یک داستانی بسیار مهم داستانی بنی اسرائیل واقعا بخوانید بسیار داستانی عبرت‌آموز است. واقعا انسان را یک گروه جای بیدار و یک گروه خرابی انسان را متذکر می‌شود. بنی اسرائیل تحت ظلم فرعون بود. سالهای سال در ظلم لیوان ظلم میشد که فرعون خبر شده بود که ما از بنی اسرائیل مردی ما فرعون رو نابود بود. فرعون رو ختم بود. بنی اسرائیل چوچکوش که دولتایش نکشته، بیزبور کشته. خلاصه داستان چه مفصل خبر داره. امام باقر علیه السلام یک روایت داره که زیر از این ظلمها بنی اسرائیل از خدا میخواست که خدا اون نجات دهنده رو برای ازنا رایی کنه. خدا اون کسی رایی کنه که نام نجات میده. مقدم مقدر بنی اسرائیل ظهور حضرت عیسی علیه السلام، آمدن حضرت عیسی علیه السلام 400 سال بعد لکھائی شد. این روایت از امام باقر علیه السلام میگه 400 سال بعد لکھائی شده بود حضرت عیسی آمد. اما اینا یک کاری کردن. امام دو کوالیتی رو ذکر میکنه که این بنی اسرائیل من خود دو کوالیتی رو پیدا کرد. این بنی اسرائیل من دو کوالیتی رو پیدا کرد که از خاطر از این دو کوالیتی 170 سال آمدن حضرت عیسی کمتر شد. 170 سال هم دوی حضرت عیسی. او دو کوالیتی چی است؟ امام باقر علیه السلام من حدیث کو دو کوالیتی نقل میکنه. یک کوالیتیش صبر را بیان میکنه. این بنی اسرائیل صبر خو اینا اهل صبر تیار شد. صبر را میخو زیاد کرد. خب در مطابق معارف اسلامی شما خبر دارید که صبر مطلب چی است؟ صبر مطلب چیه؟ صبر مطلب چیه؟ وی مخیط تمام خبر دارید وی خب صبر معمولا کانسپت درباره صبر کی مدره یک کانسپت ضعیف است. صبر مومگی وقتی که یک مشکل باید وقتی یک کار شونه و مومن باید صبر کنه. تاکه مومن نمی صبر کنه یا مومن باید چیکار کنه؟ در یک گوشه بوده قرار بگیره. همیه دیگه معمولا کانسپت صبر همی است. که تو چیکار کو یک گوشه بور بیش یک بور ریاکشن نشان نده از کارا. صبر معنی زمین است که انسان بور گوشه گوشه. صبر معنی استقامت است. صبر معنی استقامت است. یعنی یک جایی که انسان را مومن رو ترغیب مشنه که واستعینوا بالصبر والصلاة از صبر تو مدد بگیره. یعنی چیکار کو وقتی مشکل ما یا وقت بلیت یک مسئله ما تو کی طرف ترغیب مونه که صبر کنو، یعنی باید تو چیکار کنی؟ باید تو استقامت کنی. استقامت مطلب چی است که این مشکل باید تو از دایره احکامات الهی برابر نکنی. مثلا فقر ما خداوند تعالی میگه مقابله فقر میگه ما برای بنده فقر راییم. میگه بنده از ما وقتی بلیت تو فقر آماده کن. فقر ما بلیت تو صبر کن. خدا من چیکار کنم؟ من ده بیشتم هیچ کار نکنم دست پایین از نه خدا میگه اینش که در مقابله فقر تو صبر کنی. صبر است مطلب چی است که تو اوش تو باشه که این فقر تو مجبور نکنه که بول طرف کاری حرام. اوش تو باشه این فقر تو مجبور نکنه که بول طرف کاری ناجایز. صبر است در مقابله فقر چی است؟ صبر است در مقابله فقر است که پای خواست احکامات دایره احکامات الهی برو اشتغالی است. او چیزایی که خدا حرام قرار داده فقر باعث نشه که تو نربوری برای حلال خیال کنی. خدا ظلم را حرام قرار داده. خدا رشوت را حرام قرار داده. خدا کسته ربا را سود را حرام قرار داده. خدا دزدی را حرام قرار داده. فقر باعث نشه که تو وری کار را انجام بدی. این مقصد. امی در مختلف مراحل زندگی جوان است، مثلا جوان ها است، زندگی جوانی در امریش مشکلات و سختی‌ها است. خدا میگه جوان واستعینوا بالصبر والصلاة. جوان تو الصبر کمک کنید. الصبر مطلب چیه؟ جوان گوشت باشه که جوانی این مشکلات جوانی باعث نشه که تو طرف کاری حرام بود. باعث نشه که تو طرف کاری
حرام ده دایره احکامات الهی منده باید تو چیکار کنی استقامت کنی استقامت رو مثال استقامت رو شما چیز مد نظر بگیرید کوی کیچودا یا ماونت ایورست دیده کوی کیچودا یا ماونت ایورست چقدر بلش پرشر چقدر یخیه چقدر شدید برفباری میشه چقدر شدید طوفان میچله چقدر شدید هواهای سرد میچله بارشا مشنه اما این کو د جای خستاد است ایش دا قصهش نیه ای چور طور خراب نیه چسته مست نمشنه صبر یعنی این که مومن من زندگی خواهد میرنده این مردم چیکار کرد این مردم صبر پیدا کرد یعنی در مختلف امور زندگی کوشش میکرد پایش از دایره احکامات الهی بر نشد دمزو حدی که آگاهی داشتن دمزو حدی که خبر داشتن صبر پیدا کرد استقامت پیدا کرد من زندگی خود استقامت و یک क्वालिटी दिखा कि मम्मा कर इस्लाम जिक्र होना अच्छी असन का तो फिर बनी इस्राइल क्वालिटी दिखा उन्हें पैदा कर तो क्वालिटी इत्तिहाद होता इत्तिहाद नाम ने पैदा कर इस खातिर इस दो क्वालिटी खुदा से रफ्तार साल आमदन हज़रत सारा नज़दीक तक कम तक तो अमी दो क्वालिटी ने मुझे खसर इश्कार में अवल ना क्वालिटी तकमन दोबारे सब रास्ता द मुख्तलिफ मराहिल ज़िंदगी में भाई कोशिश करनी गुनाहार अंजाम गुनाहार अंजाम न दी दुनियाश की इत्तेहाद तस्वुरम द बारिश का कम गुफ्तगू का मो कोशिश करनी खुसूसन कलाना है मो खुसूसन बुजुर्गा है मो किफाया मनी ज़ी मुआशरा से चबहाई तैयार करना चुन एक फर्द मसाइल मुआशरा हल नहीं करना खाली एक फर्द नहीं असला ये एक फर्द अगर इमाम मासूम बशतना एक नहीं करना इमाम अली अलैहिस्सलाम इमाम मासूम बुद वली खुदा बुद नुमाइंदे खुदा बुद अम्मा चुन मर्दू शर तन्हा इश्तकामी इमाम अली अलैहिस्सलाम قدرت الهی د دې چې ودک امي امام علي عليه السلام مجبور شو کی خانه نشین چې خانه نشین کړي بس یک فرد نه مثلا این مسائل که ما چند شوال خدمت شما ذکر کردم بسیار از نه اجتماعی مسائل است اگر مو میخوای ظهور امام نزدیک شونه اگر مو میخوای واقعا مو کار کده باشه برای ظهور امام باید سیستم های تیار شونه برای بهتری از این معاشره باید سیستم های تیار شونه برای مسائل از این معاشره برای بهتری از این معاشره باید خلاف از قمارهایی که اینجا بازی مشنا باید سیچاپ تیار شد باید از خلاف از گیم زونا سیچاپ تیار شد باید خلاف از سنوکر کلابا سیچاپ تیار شد باید خلاف هر گندگی و هر برایی چیو به حجابی باشه چیو دوزدو باشه برای هر کدام از این برایی باید سیچاپ تیار شد یکی دای باشه د فکر از کارها باشه یکی دای باشه د فکر از این مسائل باشه این مسائل بیشتر برای سوچ کنه باید بیشتر فکر کنه رای حل پیدا کنه کی مسائل را چطور حل کنی چطور چر جوان های مطرف امام نمایا چر جوان های مطرف دعا نمایا چر جوان های مطرف از کار نمایا یک ایده باید بیشتر یک سیچاپ باید تیار شون سیچاپ های باید تیار شون بیشتر ریز کار کام فکر کنه و الا اگر دمزی انداز کی مور رئیس دی اگر 1000 سال دیگه دمزی انداز وری طرف بدبختی مون طرف بهتری نه بهتری راش اتحاد بزرگان مجمع شد واقعا بسیار زیاد مو پیسہ دارا داری منی مشرق چند نمی در جمع شنو دو خن یار مو اینی مسئله میتنی بلش کار کنی امو سرمایه از مو اموال از مو دولت از مو عزت و آبروی از مو دینزی دایره مو اجازت میده که مو این مسئله بیشتر بلش یک سے چلتے باید کار مو دیگه اتحاد و صبر باید یار در مو یک جای کنی تا حد اقل کم از کم معاشره از خود امام از مو امید چی است که مو جهان را تیار کنیم مو به یک معاشره خود را تیار کنیم دیگه اگر مو تنیستی که معاشره خود اصلاح کنی در اتحاد را دایی رنگا مظاهرش کنی این رنگا اتحاد کنی وای معاشره خود طرف اصلاح و بری مو آیستا آیستا میتنی که برای دیگر جایا هم اثر انداز شد دشمنان امام زمان هو می کار رند دشمنان امام زمان از رضا پیکچا سیچا خوشروم نه وسیم نه در پورا دنیا شکتی دونه اما محبین امام زمان ظلام منظور از اول تا آخر چیه تیت فرق است منچی است ایش نیت باید سیچاپ تیار کنه باید برنامه ریزی باید نظام تیار کنه باید نظم تیار کنه از این کارها نه لہذا اگر مو میخوای که واقعا ظهور امام تیاری کنی باید دو کار و خصوصا کاری اجتماعی کاری سیچاپ کار سیچاپ مامین جی یک بلوگ آدما شاید دیگر وقت میلاو نشنا که از مروی دروی نشنا مامین جی آمادگی اظهار اگر واقعا بزرگان قوم میخوای بیتر کارهای رکنه بنده و بعض دیگه علما انشاءالله در خدمت هسته که هر چقدر از طرف از مو مشنا هر چقدر
مو کنتریبیوشن انداخته میتونی برای تیار کردن سیت اپ باشد بزرگان باید نشون بده آمادگی خورا نشان بده که مو باید آماده است برای اینوستمنت آماده است برای افراد آماده است برای مدد کردن آماده است میخوای حاضر است آبروی خرج کنی هر چند نفر دیگر طرف از کار حاکش کنی اگر باید خلاصه بنده خود ما به شخصی و باز دیگه علمان هست برای این کارها حاضر است به هر اگر بزرگان وظیفه‌اش است باید کار را انجام بده اگر هم نکرد دیگه خلاصه واقعا باید ادخلمو کریج را داشته باشه که سوا پیش امام زمان علیه السلام جواب باشه سوا امام را بگه که ما بنابر انزی دلیل کار را نکردم و دلیل هم ویلیت دلیل باشه نه خدای من ما نمیتونیم چرا نمیتونیم چطور یک امپایر را استفاده کنی چطور یک بیزنسی چند کروڑ روپیه والا را استفاده کنی برای ظهور از ما خالی کار نمیتونیم چطور خانه چند کروڑ روپیه والا را استفاده کنیستی اما برای ظهور از ما چند لاکھ روپیه دادن نتونستی یک عزت خود دادن نتونستی آبروی خود دادن نتونستی خرج نکردی آبروی خود ائمه معصومین از ظلم گرفته از شهادت گرفته از زد و کوب گرفته از توهین گرفته هر قسم قربانی رو برای دین دادن اما مو حاضر نیست که قربانی‌ها که اهل بیت داده و قربانی‌ها رو بده بس اللهم اجعل محیانا محیا محمد ده ورد زیارت عاشورا میگه اللهم اجعل محیانا محیا محمد خدای زندگی از اور زندگی محمد و علی محمد قرار ده زندگی علی محمد و علی محمد پورا دیووتیډ بود برای چی برای دین رایج دو بود توهین بود امام صادق علیه السلام را شاود خانیش سپاهیان ما کام شده خانه را پیش داده امام را پاورهنه مبرد پیش خلیفه چرا که امامی کار آمد؟ چرا چون امام برای دین در او کار آمد امام دین الهی در او پیدا آمد امام انسان هر در او هدایت آمد مو بسیاری از مو روز اول که دنیا مایی تاکه از دنیا مورد نامی دین یک دوله نام ما باید فکر کنیم دیگه مرد دشمنای دین دو نمیزنه مرد که دو نمیزنه یعنی از من کو نقصان نمیگرنه ما مفادات از نالش در خطر ننداختم مؤمنین باید چیه مؤمنین باید شیطانان مفادات در خطر بندازن او کسایی که ما خلاف امام زمان کار نه مفادات از نه از دیست مؤمنین باید در خطر باشه اونا همیشه ترس خورده باشه از موری مؤمنین و شیطاناش ترسش نمیخواد یا گینا خو امید ما یعنی از دنیا مور یک دو نمیخواد خلاص یک توهین را حاضر نیا برداشت کن در امام زمان است اینا برای اسم چی خطر است اینا برای اسم چی خطر است دیدین هم خاطر دشمنان همیشه او علمان خوش داره که دشمنان چرچرت نمونه او علمان زیاد خوش داره مردم هم میتونم یار فلانی بسیار متقیه چرا مگه کاری مردم کار نمونه امام زمان را شما سیت اپ شین دوخین او آدم واقعا امام زمانی است که دشمنان چی باشه دبینی رسیده باشه چرا امام صادق علیه السلام را اذیت میکنه چرا چون دشمن دبینی رسیده 4000 شاگرد امام تربیت نوعیت چه فرق کنه البته ما قائل از این نیستم که تمام مبزمی در بغیر ایگو برنامه بغیر ایگو سیت اپ بغیر ایگو نظام باش تمام دیگر چنگاوش نمو قائل از این نیست مقصدی کب چی است مقصدی کبی است که باید کلان های از مو ام آبروی خورا ام عزت خورا ام فایزی خورا بالکل حاضر باشه که در یک سیت اپ که برای ظهور امام زمان اسلام او سیت اپ کارو نه برای زو آماده باشه این میخوایم نه کی بس هر کس باید باج در خاطر دشمنا چنگاوش نه بعض وقت دشمن را اگر انسان برنامه نداشته باشه اگر استراتژی نداشته باشه چیکار دشمن را بیدار مثل از شیری که وسایلش نداره شیر را شکار کنه اما در شو چخلایی که بیدار نو که بیدار شد وقت تو وسایل نداشتی ولی سر دین یک لوماونا سر را منج کار را کل ختم دیگه مقصد از ما اینه مو بغیر بر مقصدی که گفتگویی است کلان های از مو که دین دار است کلان های از مو خدا عزت داده آبرو داده اونا در فکر ازی باشه که یار یک سیت اپی تیار کنی که بدبختیار گم کنه از من ماشت و امی که شما بدبختیار کوشش کردین گم کنین دشمنان چیکار باشن اکتیو باشن دشمنان نمیخواد خواهی واقعا قمار را امی قمار بازی کنه کوئی چند باشن خصوصا من منطقه ازمون امی را که واقعا پولیس نخواهی قمار بازی باشن پولیس میخواهی على تمام شيء مخايا قديش مخايا الگ چاپی که نمیخواد خب امی بزرگای از موبایل نه سیچپ دیاش که قمار رو ختم کردی است خود مای پلیساش تامون خود مای باز آدمای
رشوت خور بعض آدمای حرام خور ما اینا کم نباید آماده باشن. چی میگه ایتر بزرگای ما یار به شوله خوب کار پرده کنه یار د کاری مردم کار نه داشته باشه بس بیا مسجد خو بیا نماز کار بس ایتر ظهور امام برش آمادگی نمیشه ایتر ظهور امام برش تیار نمیشه ظهور امام رو باید اجتماعی اکتیویتیز شونه امور اگر که دشمن برای ناکام کدوی ظهور امام اجتماعی اکتیویتیز داره امور انگا باید پیروکارای امام هم باید برای ظهور امام اجتماعی اکتیویتیز داشته باشه و ایلا ظهور امام برش کار نمیشه لہذا دیگه اگر مو میخوای واقعا سرخرو باشی بخوای پیش امام شرمنده نباشی باید کلانه از مو و همچنین جوانها علما کلانه رو زیاد گفتم جوانها شاید خوش است که هر ذمہ داری فونی تا کلانه و کار نکنه نه شماها چی کار میکنید شماها واقعا امر اگر که آل مسجد رو پور کردین پورا سال میرنگا مسجد امر اگر که آل من مسجد ما پورا سال میرنگا باید اسپاس امام جماعت بھی لگی تھی مور درس کی اگر انہیں نہیں تھا شمو قطان کرنے نشن آخر مجبور نہیں پائے شمور درس شمو میں علاقہ دین بعض امام جماعت هم در همشنی البته بعضی تمام رو نمیگم واقعا دمری کوئی چوتر امام جماعت است که جوجه است واقعا زندگی کو وقفی جوان ها کده لیکن بسیار از امام بارگاهی سیچا برند شما باین پورا سال این در رش باشید بیگرین که اجغاب مور باید عقاید درست مور باید برای ظهور امام تو آماده کنیم مور کسی باید اخلاق درست کنیم تو که معاشره خود به خود طرفی ظهور امام مور یا نمیره دیگه مو که در فرشته باید یک آدم یک دفعه یک جادو شونه ای امام زمانی تیاری در شدنی نیست بزرگان وظیفه شده که جوانها شما واقعا این تر حاضر شونین این تر کدولما در امتش باشین این تر کدولما در رابطه باشین تو این چی قصد چینج مایه چی قصد اما جذبهشون برای ظهور امام زیاد بشه چی قصد شما زندگیشون رنگ امام زمانی میگیرن چرا این روز جوان همون زندگیش رنگ امام زمانیه چرا چون از مرکز امام زمان دور است از علما دور است از مسجدها دور است دیگه باید وقتی تو زندگیشون چی قصد چینج میشه زندگیشون چی قصد میشه به هر حال این میگه وابد که باید گفتم شده ان شاء الله خداوند متعال دست مورد و مورا از حقیقی زمین سازانی ظهور امام زمان علیه السلام قرار خب ما این طرف این سوال ها چون سوال ها پرسان شده بود دیگه به هر حال جواب دادشون بسیار خوب میشه چون بعض اوقات سوال ها که از درس ها پیدا میشه بعض اوقات مسائلی است که مردم منیشی مبتلا است به هر حال باید جواب دادن خب سوال جزم که بعضی از منافقان و برای شما که دین شما خالی گریه است شما علاوه گریه کو چیز نه تا یک حد یہ ابجیکشن بعض اوقات صحیح موقع میشه چرا چون میگن دیگه یار منافقا میگن یار گریه مونه اما نماز نمیخوان این گریه مونه طرف نمیرن تو مونه این گریه مونه خیر شده آدم نمیفته این گریه مونه گروه کارهای دیگر مونه دیگه مو بعض اوقات بهانه دادیست از نه مو بعض اوقات مو باید جواب بده که بایی این گریه این خالی گریه نگفته دین پورا ایک نظام است از ما ولی بیچاره انسان اندر چیکار کرده دین خالی گریه شده دین خالی دیگه این نفس از ما نفسی دین نیست دین رو میخوایم بیار پای تو خن یا تو لا بیجر تو خو که تو لا بیجر می دین خالی گریه است نه دیگه چیزا است دیگه سیچا پس دیگه بعض وقت دو دشمنان مو بانه دي بعض وقت یک گروه اعتراضات که دشمن مایا منافقا مایا برای دین مناس خاطر چیه از خاطر کوتاهی دیندار هست اگر دیندارا کی بهانه را فراهم نمیتونه دشمن با اعتراض کنه دشمن مایا ولی ابزو نقایص از مود استایخ المیل و دازی آر کس دین را بدنامونه کی باعث شده مو باعث شده همزو خاطر امام ملکون لنا زینا ولا تکون لنا ولی از مو باعث زینت باشه یک ازاداری که گیری امونه برای امام صلی اللہ علیہ وسلم اوپر زندگی شباید درس های امام منی زندگی رو اپلای بشه ایرانگا هم دشمن دانش پر بند مشته و هم دین که بدنام نمیشه خب برای یگون نوکری یا جاب که استملاش کل بغیر رشوت کار نمیشه آیا رشوت تو جایز است یعنی البته معامله رشوت آیت الله سیستانی این روایانونه که اگر این جابی که تو میخوایی برای زور رشوت بدی اگر واقعا صلاحیت داره
و واقعا ایران یقین داره که حق است تو است در اون حق تو است باید مورد این باید یقین داشته باشه که حق است تو است یعنی ما می قضا دمای که مایا واقعا منیزی از تمام بهتر شد تو است تو صلاحیت از جای داره اگر سیستانی کو اگر حق تو باشه و صلاحیت داشته باشی رشوت دادو اشکال نه میتن اگر حق باشه حق دیگر نه علی نموگه که رزق حق دیگر بزنی رشوت بده نه و جایز نیه حرامه اگر صلاحیت چی داره و حق تو است و خبر داره که این رشوت ندی حق ضایع مش نه کون لایق مایا دایی جای آیت الله سیستانی و اشکال نداره از باز دیگه مراجعه بس خب کمی اولادای رضا که مختلف گیما یا کارتونایی که منش نازیبا درس پاستا نازیبا چیز هستانی تربیت اولاد خراب ما 100% خراب تربیت موت پای نظر ونه ما امی که دختر ما یمین کرنے کارتونی بے حجاب را امی ترویج بے حجابی افزرزگی دروی درس بے حجابی دادمش حالا کوچه حجاب بے حجابی نمفهم لیکن همون چه درو درس بے حجابی دختر را دادا شده رئیس ایمین کرنا که یاری کاراکتر تمام کارهای خو بغیر حجاب ہونا ایسا ایسا در لاشعور ازیمش نه که تو تمام کارهای خو شکار کو بغیر حجاب لہذا تو خاطر مادر پتر باید توجه بده مثلا یک سیٹ اپ های کو واقعا مو ضرورت داره که سیٹ اپ است مو امروز کارتونای متمام از دشمنا فیلمای متمام از دشمنا گیمای متمام از دشمنا درامای متمام از دشمنا چرا مو دیندار است خود سیٹ اپ نداره که امروز باید برای اولادای مو سیٹ اپ از مو کارتون تیار کنه که حجاب که اقدار اسلامی واقعا مگر موی قص پسمانده است واقعا مصالحیت چه داره واقعا امی نظرای مای محرم رو شما تو که در حساب لاکها و کروڑا و ازوقات مومنین خرچ منی برای امام حسین خرچ منی برای امام حسین اما امی مومنین را اگر بگی یار بیا یک سیٹ اپ تیار کنی مو یک ٹیم تیار کنی که بای برای اولادای ریزه تو کارتون تیار کنه در 100 سال اولا اگر راضی شونه چرا از بس که دماغ شنا کسته ام ظاهری چیزا خالق تو قربانی گاو گوسفند خالق چیزا چرا موبایل روز یک سیٹ اپ نداشته باشی که خودون موبایل تعلیمات اسلامی را مد نظر اشته برای ریزه گو اولادای گیم تیار کنی مگر رو خود سخت کار است یار باور کن سخت کار نیه گیم تیار کنو مو امروز چیلنج ها داره منی معاشره اسپوت مو او تا انیمیتر ها داره 3D انیمیتر ها که مگه منی انٹرنیشنل لیول منی هالیوود لیول کارتون ها که است اونا رول داره کار کده باقایده یک حصه کار زمیز نال موی در آدم آداره چرا این قصد بدبخت است چون سیٹ اپ نداره چون سیٹ اپ نداره موبایل سیٹ اپ داشته باشین مرکز داشته باشین کار از دوی باشه که یارا برای اولادای ریزه کارتون تیار کنه امی کیبلای از که منیشی تمام روز کارتون نیتورک میچلا کارتونی خلاصه به حجابی و به حیایی و درس ازی کارتون نمیچلا چرا یک کارتونی وہ تیار نکنی باید درس حجاب را بده از آسمان خو نمای فرشته کی کار موها باید کار کنه شماهایی که خداوند متعال استطاعت داده پیسه داده چرا مو واقعا دماغ مو اگر منجمد دماغ منده فقط هم ظاهری چیزا رو یک حاجی صاحب مایه برای یک دانه گاو که است که روز عاشورا علاجونه 1 लाख रुपये میده اما امی حاجی صاحب را اگر بگی حاجی صاحب بیا یار این یک سیٹ اپ است این یک برنامه است موسی با جوانان جمعونی مور تعلیم میدی مور یاد میدی امی جوانها پای برای اولادای ریزیز مو کارتون تیار کنه تک نام کارتون میشن خندم چرا می حاجی حاضر نمیشه برای تربیت اولاد با 1 लाख रुपये 1 लाख रुपये باید زیادتر از تو بیده چرا چون یک نسل رو میخوای بچاو کنی که از یک دانه گوسفند درست الو آثار خدا را نظر و نیاز آثار خدا را نه من کار نمونه که بگین یار مو خلاف نظر است نه انکار نمونه نه اهمیت سر چای خود لیکن مو بازیای موی قصد داره که واقعا او کارا میتونی نظر و نیاز را میتونی کارا را میتونی اما او جای مونی او کارا اما این جای اندای کارا نمونه وای واقعا دادنم پیسه دارا جمشنا یک بسیار واقعا خوب سریع آمده نمسته امروز مو خالی مگر جوانای مو بیکار است یا چیکار کنی بیا یک کاری کنی مثلا موبایل ریپیرینگ یا جوانای خرابور یک کاری کنی اسکیل سنتر واس کنی پلمبر تیار کنی چیزا تیار کنی درست اینا دستر جای خو معاشره از این آدمان ضرورت داره باور کن از ذریعه فیلم اندستری که است ذریعه میډیا اندستری ذریعه گیم اندستری که است امروز بسیار از جوانها بسیار خوب تنخواه داره مو چرا خالی طرف روزانه کاری اولادای خو میخوای باید یک زمینه تیار کنی یک سنتر تیار کنی برای سی پای جوانها را اسکیل زیاد بده کارتون تیار کدو یاد بده گیم تیار کدو یاد بده انیمیشن تیار کدو یاد بده اینا چیکار میشن اینا هم در اینترنشنال لیول میتونه برسه چون واقعا
مردمی از اون پتانسیلش بسیار زیاد است. هم میتونه بسیار خوب کمایی کنه برای خود فریلنس خلاصه کار کنه، باید برای مردم پروژکتر بگیره کار کنه، هم باید برای معاشره خودمون مفید واقعش نه، هم باید گیم تیار کنه، کارتون تیار کنه برای اولادها. اونجا که خودمون میخوایم، اونجا که خودمون میخوایم کاری خلاصه میخوای کار کنی، باید طرف از این چیزها چون یک کارتون بی حجاب که مایا او ترغیب بی حجابی را میده. یک اولاد ریزر چی بچه بی چی دکتر فرق نمیکنه. امروز بعض بچه‌ها دیدی اما غیرت خلاصه سو والایش نداره، ناموس بی حجاب هم شده خیسش نیه. چرا؟ چون از ریزگی کارتونای بی حجاب رو تیر کرده دیده کرمزنا کتشتا بریزی فول عادی است. دیگه یک کارتون که بی حیایی منشسته، یک کارتون که یک غلط ذهن منشسته تربیت اولاد را خراب می‌کنه. خب مگه ظلم چیز را مگه ظلم چیز است که قرآن مگه مو ظالمین را هدایت نمیده. ظلم از خود بسیار معنای وسیع داره. ظلم در مقابل چی است؟ ظلم در مقابل عدل است. عدل یعنی هر چیز را در مقرره مقامش قرار داده. ظلم یعنی یک چیز که از مقرره مقامش خلاصه جایش را اسم این مگه ظلم. مقرره مقامی دست چی است که باید بندگی خدا را کنه. اگر توی از بندگی خدا اصول بود تو چی میشی؟ ظالم تیار. شما تو خاطر دیدی؟ مگه بعد از نماز یک ذکر مستحب است که انسان باید بگه ربی اینی ظلمتو نفس، خدای ما ظلم کرد. بس ظلم چیز است که یک چیز را خدا برایش یک جای را مقرر کرده تو در اون جایش استعمال نکنی. خب اون ظالمایی که انده خداوند متعال مگه مو این ظالمان هدایت نمیدی، اونا چیکار میشن؟ اونا اون ظالما ولم ریزه گناهها شروع در اون جای میرسه که در کلان لیول ظلم شنا کسا دنیا را میگیره. یا بعض اوقات در فردی لیول انسان اقصد گناه من خدا متعال میگه ولی قلب الذین ختم الله علی قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم. دیگه او گناهان خلاصه سلسله زیاد است. کدام گناه است که انسان را از اون لیول میرسه. یک از گناهایی که انسان را در اون لیول میرسه که انسان از لحاظ هدایت مردم کوتاهی کنه، یا مردم را گمراه کنه یا برای هدایت مردم کار نکنه. این دیگه امکان قوی است که انسان به اون مقام برسه. خصوصا اونایی که استطاعت چی داره. اللهم صل على محمد و آل محمد وعجل فرجهم. من از اون چی کوالیتیز باشه که مومن لشکر امام علیه السلام شامل بیدنی را بده. بسیار چاپیک بسیار وسیع انشالله داینده دزی چاپیک و خیر سمینار میگیریم. دیگه من از اون دیتیل بیان خلاصه شی است. در مراحل فردی خو در زندگی فردی خو واجبات رو انجام میدیم، محرمات رو ترک کنیم. این تمام اولا کوالیتی است. باید آدمی کار رو انجام بده طبیعتاً در لشکر امام شامل شد. دیگه باید کار را انجام بده. واجبات در اجتماعی لیول هم که است. در اجتماعی لیول بعض وظایف که گفتم تازه مثلا حضور در مسجد، یعنی مسجد آباد حاضر باشه، مسجد آباد باشه، خانه خدا آباد باشه، امام جماعت را شرکت کنی که دین شما رو کنه، واجبات شما رو یاد کنه، احکامات شما رو یاد کنه، مسائل اخلاقی را یاد کنه. دیگه این خلاصه شمی است ان شاء الله که بخیر مفصل چه بخیر گو وقت میاد. و وقتی که امام علیه السلام ظهور کنه گناهکار را سزا میده، یعنی گناهکار را در مختلف لیول گناهکاران داره. امام که باید بسیار از مؤمنین را بسیار اکثریت انسان ها امام در دلایل خو قانع گناهکاران را امام رنگ دلایل میده که گناهکارا خودون چی از دل خو مایه چکار توبه امام فقط اونا را سزا میده که مایه باید روی امام کستا استفاده شد ضد امام فقط اونا را سزا. و تاریخ هم میتونه دین هم دیده او آدمایی که همده قبل رسول خدا رو گوش کرده، دلایل را قبول کرده، قانع شده، مزاحمت نکرده، هیچ وقت تلوار بلی از نه چلید. همیشه تلوار در کجا چلیده؟ بلی از نه که همده خلاف قیام کرده استاده شد. همیشه امام علیه السلام هم میترسه. دیگه بسیار از گناهکاران امام مایی چیکار مونه دلایل که بده اونا چه چی خودون چه دل خو مایا جبران مونه گناههای خود توبه مونه حق حقوقی خورده اونا را میده. امام را اونا را مایا در خلاف شی استاده مشن، اونا را سخت ترین سزا همیده که مایا در خلاف امام قیام.
خب مگر شما که من برای 10 شب 20 شب مردم را خوب موتیویت کنید نزوان هی کدام مورد و مردم هم در دوباره در میدان تنها موندن لحاظا رای حل از چی است ما چیکار باید کنیم جوانها باید چیکار مو حاکمایی هم دوی ما یک وظیفه خلق کردن ما رفتوی ما رفتوی فرام یک وظیفه خلق کردن جوان ها چیکار کنه جوان ها او علمایی که وجود داره علمایی که حاضر است در میدان کوشش کنه طرف از نه رجوع کنه بوره از نه تیش بشه بهر حال درست عالم بعض وقت یک عالم را انسان زیاد خوش داره یک عالم را فرض کو حساب ذوق شي او خاص قدر از او عالم خوش نداره لیکن مطلب شي نیه بس ما میار ما دین گرفتم فقط لازم میگم دیگه علما ما اهمیت نمیدم نه ما باید نیت مچی باشه دین یاد گرفته باشه مثلا دی 10 شب 20 شب که مجلس همشنا جوان حاکم آیا دمزی نیت ما دین خیال بگیره حالا یک نفر کم زیادتر جوان ها دل چی ملا کا چی لیکن مطلب شي نه کہ آدم کی نہ بس جوان ها دین رہلا کنا مسجد رہلا کنا نہ یہ جوان ها چیکار کنی جوان ها باید علماء کی حضور در کذ نہ باید خدمت از نہ بر سوا از علم و تقوا ارجنا ان شاء الله استفاده کرنا خوب مگا یہ پورا کتاب ہے کتاب سوال ہے پورا صفحہ ماشاءاللہ وقت وہ پورا شدہ مجھ ختم کرنے آئی لامن کیا صلوات محمد ماشاءاللہ ہم ماشاءاللہ آپ نے دخانہ رفتہ دوسرے لنا دعا اسپش پاشا والی مجبور کو دی مجھ فائل ماشاءاللہ ہم موجود دی یا زو ماشاءاللہ آپ نہیں ہے انشاءاللہ خوب مگا دیگر سوالی است که مگا زندگی که دو سخت است یا آسان مردم مگا خوشی وجود نداره ما باید خوشی را جور کنیم برای آیا می صحیح است یا نه بسیار روشن خوب سوال و دقیق سوال امروز ماهرین نفسیات در این نتیجه رسیده امروز ماهرین نفسیات در این نتیجه رسیده که اصل منی دنیا خوشی است کسی کی طرف غم مورا بسیار مهنت پر طرف غم کانسپت از بولت ہے وہ خیال میں اصل غم ہے بڑے خوشی محنت میں خالی لیکن امروز ماهرین نفسیات مگر یک آدم طرف غم کی مورا بسیار محنت میں چطور مگر تو یک آدم ابتدا به ساکن ڈائریکٹ چیز وقت طرف غم نہ مورا مگر یک آدم چی وقت طرف غم مورا ایک حادثہ کی کچی مشنا مگر یہ حادثہ انسان طرف غم نہ مورا مگر انٹرپریشن یا زو انسان کے است ای قسم منفی سوچ منا دباری زو حادثہ کہ این منفی سوچ کدو چیکار نه انسان طرف ڈپریشن طرف غم مورا اگر این منفی سوچ را انسان نداشته باشه این دین هم می چیز نمیگه دین میگه تو یک حادثه هیچ وقت تو غمگین نمونه یک حادثه هیچ وقت تو را خلاصه شکست داده نمیتونه تو را چیز شکست میده مگه تو را تفسیری از تو نسبت از واقعه مگه تو شکست میده تو مای غلط تفسیر کنی تو یک آدم تیر بشنه تو چه سلام کنی جواب نمیده او جواب نمیده خودی تیر شده خود از این واقعه گو مسئله نداره تو چه سوخته باشی بلیز دو تو بیانه مغرور شده یک فکر رکرده مغرور شده آن حال پیزدار شده نو قیامت در بازار کوئی نموشه دلازار این تا دادن بیست دنه تا جمله را خودم نمفهمی در زیر خود دورامونی تمام از این جمله منفی چکار باشنه دوستی تو که دزو آدم خراب باشه پس که درو تو منه زندگی خو یک دوستی رو درو ختم مونی برای زندگی رو مهنت مونی خواری مونی هر چند توجه نداره طرف شی پس اصل منی نفسیات و منی اسلام اصل این نیه که اصل غم وجود داشته باشه اصل خوشی است انسان هایی که امروز منی دنیا در دیپریشن و خلاص از این مشکلات نفسیاتی گرفتار است کد مهنت خود از جای میافته این ماهرین نفسیات به ایمان مگر اینا ایش قسم مهنت مونه بده سوچهای منفی که لذی بدبختی گرفتار میشن اصل چی است اصل خوشی است دیگه تفسیر است تو مثلا بعضی دیگه مگر مثلا ایگو کس طرف شی بد توق مونه ایگو دیگر رنگ توق خو یک توق دیگر این توق پیسا ختم شده
قصه د کجا خراب شد ای کله خود تفسیر نام وجود نیت غلط हो عمر توهین مقدر हो کده تو جیز تو نکایه کده توهین ای افکار منفی از چیکار مشن افکار منفی از باعث مشن کی ده مسائل گرفتار شدن لہذا ماهر نفسیات مگا غم و ڈپریشن و بدبختی مهنت میخواه خوشی مهنت نمیخواه اگر تو یک حادثه من زندگی مثلا اسلام و من زندگی تغافل داشته باشیم هیچ وقت طرف دیپریشن نمود مثلا امروز امام علی السلام او شاگرد داشتن از اصحاب خدا رو تیر مشن در جای یک کسی درو امام را توهین کنه امام را نام شکلت توهین اصحاب امام خلاصه امام رو میگه اجازه باشه بولی در حساب ازی بیرسی کم طبیعت برابر کنی که تو حساب بفهم امام میگه نه بیچاره یا امام میگه درو شما توهین کنه امام نه امام توهین نمونه یه دیگه اجر درو توهین قرار از پیشی رد میشه این تخافل خب قصه کجا خراب میشه اگه ما بگویی درو مارم این بلیز ما سوخته این خلاصه بلیز ما قیم خورده این تره این تفسیرهای منفی چکار میشه یک جنگ و فساد را قاله دیگه ما کوشش رو باشه این اصولهای اسلامی را رعایت کنیم واقعا زندگی انسان بسیار خوشی پیدا میشه خب اگر پیش روی از ما اگر اگو کس خانواده اور ناموس و بلیشی دیست قبال کنه بیز نه وہ برداشت نہیں تھا امام علی علیہ السلام چطور برداشت وہ باید سلام کنی امام علی علیہ السلام را کہ دیا قول رسول خدا چکار کا یہ عظیم مصیبت کا برداشت کر کہ امام مگا مثل خار ای حالات و شرائط مثل خار ایسا در گرون را کہ نئی بور میتنو نئی خورد میتنو 25 سال در چی مظلومیت برای چی مگا اول مظلوم عالم واقعا بسیار دا مظلومیت امام اصلاح انسان ها را میخواسته امام محافظت دین را میخواسته از خاطر ای کلان مصیبت را واقعا امام بدیش صبر کرده و برداشت دیگه لحظه از خاطر امام برداشت مگر ایگو کافی زیاد کونا شده باشه ولی از نام امام یا ایگو آیت وغیره لکایی شده باشه مور چیکار نیم اول خود یک مثال خوب کار مشن اگر در هر مسجد و در هر گلی و کوچه مثلا امو گلی و کوچه والا مسجد والا یک جبی گیله اور امزی چیزهای نامه و اوراق و کاغذهای مقدسه گولیش نامی اهل بیت لکایی است یا آیت قرآن است ایگو حدیث سنان خلاصه باشه که اول باید خلاصه اون جمع کنه و اینا ور ترتیب شد بیده اگر نی است آدم چیکار میتونه نمیتونه که ای امی کاغذات که است بیگره منی آو بیله که کاغذ چیکارش نه بالکل خمیر شد دیده کاغذ در آو بومنا چیکارش پاش پاش دیگه این بیله منی آو بیله که فول خمیر شد و زمین آو را بیگره چیزا بیگره دیگه جای صحیح دفن کنه بچه کو درخت وغیره بینداز نه دیگه اینی کار را انجام دادن میتونه خب اگر نام های از مو مردم کی نام اهل بیت است مثل علی حسن حسین وغیره دیگه برای کو کاغذ لکای باشه پارا وغیره میتونی نام های از مو کی نام های اهل بیت باشه اگر د نیت نام عام انسان باشه بالکل بلیز و اشکال نہیں ہے میتونی بالکل پارا کنی یا خراب کنی یا خلاص قد پڑھتاو کنی اگر د نام عام انسان ها باشه لیکن اگر د نام خود اهل بیت باشه کله نام های کار خب اگر تقلید چی دور مشنا آیا مخالف نیت کنی که ما از فلانی از باید تقلید اونو بوز قصه ختم نه البته تقلید را تعریف شی فرق منه بعض مجتهدین میگه تقلید ای است که تو نیت کنی از او بعد بس باید بوری امون مجتهد را که نیت کنی تو از مسائل چی منیشی مبتلا به مسائل را بخانی ولش عمل حالی که من نیت کردم تقلید ای تقلید صاحب نمشتدم نزد بعض مجتهدین یہ بعض مجتہدین کو کہنا ہے کہ تو نیت کرنی و من زندگی خامو مسائل ربوری یاد بگیری رعایت کرنی ہمیں تقلید حساب خلاصے کلامی کی صرف دا نیت کلو کار حل نہ مشابہت انسان بورا رسالے مرجعی تقلید کو بگرا بے خانہ و بلیشی عمل کرنا ای صحیح تقلید حساب خب بیرال سوالا مندر ٹائم ختم شد دیگه زیاد لمبا نمونم بعض انشاءاللہ اگر ایک فرصت دیگه بود بخیر دیگه زی سیکشن هم بعض انشاءاللہ دا آئنده میتونی داشته باشه. خب
مصیبت هم ظاهرا نخوانیم انشاءالله دیگه تایم تیر شده 9 سال پورا مصیبت گوش کردیم و انشاءالله سر صبح شام کی اللهم صل بخاری و اونم انشاءالله نه خانه آشنا استفاده کنیم. خدای به حق محمد و آل محمد اسلام و مسلمین و تشیع و سربلند بفرما. كفر كفار المنافقين وتكفيرية الناس ونابود بفرما. وما يزول ظهور إمام الزمان عليه السلام تاجيل بفرما. اتفاق اتحاد من المؤمنين وزرزون بگردان. مؤمنين ومؤمنات ذوي حقوق از ملتمسين دعا جمع حاضر بانیان مجلس خدمتگزارای دین خدمتگزارای عزاداری و بالله حسین علیه السلام هر چی مشکلات گرفتاری دور اطراف بفرما. هر چی حاجات در آورده خیر بفرما. هر چی مریضی در مخصوصا مریض و مریض های مورد نظر شفای عاجل و کامل عطا بفرما. جوان های از مورد امتحانات دنیا و آخرت کامیابی نصیب بفرما. ثواب از مجالس مرحومین از برسان. مرحومین از مرکز بیت محشور بفرما. الى ارواح المؤمنین والمؤمنات و الى ارواح الشهداء والعلماء. رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الإخلاص والصلوات.